اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در ادامه سفر کاری در ناحیه یوان پل ماشین‌گذاری بین کوچه های رسول رجبوف و عبدالرحمن جامی را مورد استفاده قرار دادند. پل مذکور در مرکز ناحیه شهرک یوان در بالای دریاچه یوان رود ساخته شده، درازی انشاءات 64 متر و پهنایی آن 20 متر را در بر گرفته، اقتدار باربرداریش 80 تن را تشکیل می‌دهد. در اساس لایحه در دو پهلوی پل ماشین‌گذر راههای پیاده‌گرد با پهنایی 1.7 متر ساخته شده، در آن 20 عدد کنستروکسی های آهنین نصب گردیده است که جهت خدمت نمودن انشاءات برای مدت طولانی کفالت داده می شود. همچنین در دو ساحل دریاچه 34 عدد مخستون پل بنیاد کرده شده، بالای پل با استفاده از مصالح آهن و بتونی روی پوش و منفرش کرده شده است. پلی ساخته شده اهمیت زیاد داشته، از آن برابر زیاده از 30,000 نفر ساکنان ناحیه مهمانان و سیاحان نیز استفاده میبرند. جمعیت داروی مسئولیتش محدود نوروز در برقرار سازی پلی مذکور اشتراک نموده، در مهلت های کوتاه‌ترین پل را مورد برابرداری قرار داد. پلی مذکور از کنستروکسیای متالی و آهن و بتونی محصولات های به صفت حاضر زمان ساخته به اتمام رسانده شد. محصولات پول اصلا محصولات استحصال روسیه و قزاقستان از ارماتور ها استفاده برده شد و کارهای بتونی باشد، محصولات سیمنتی استحصال وطنی خواکسین سیمنت و مویر سیمنت استفاده کرده شده است. مقامات اجرای حکم دولتی نوی اون تصمیم گرفته است که در نوبت دومی نقش چربینی برقرار سازی پول کارهای ساحل مستحکم کنی به نقش گرفته شده است و علاقه یک قسمی محصولات و چایی که میبینی در میدانچی ساختمانی دسترس کرده شده است و آینده از دو طرفی پول کارهای ساحل مستحکم کنی ادامه داده میشود. یادآور میشویم که 25 اپریل سال 2014 بر اثر بارشات با شدت و آمدن سیل در ناحیه یوان با چند انشاءات حیاتاً مهم خسارات وارد گردیده، پل ماشین‌گذری مذکور نیز به کلی خراب گردیده بود. برقرار سازی انشاءات سال 2018 در دایره دستور و هدایت‌های به واسطه سرور دولت محترم امام علی رحمان با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه یوان و صاحبکاران وطنی روی دست گرفته شده، در روزهای تجلیل از جشن بین المللی نوروز مورد بهره برداری قرار گرفت. امروز پل ماشین‌گذری مرکز ناحیه که دو قسمت شهرک را به هم پیوندد به استفاده داده شد. کوپروک زمانوی با تمام قاعده و قانون های معاصر ساخته شده می تواند طول سالهای زیاد به مردم شهرکی یوان خدمت رساند. امروز همچون ساکنی ناحیه یوان خرسند از آن هستم که با قدم مبارک پیشوای ملت که همچون یکی از آیین‌های نوروزی است خبر گرفتن از احوال مردم و با کارهای سازندگی و آبادکاری شناخت شدن که به پیشواز یکی از مقدسترین و بزرگترین جشنهای سالهای آخر 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان راست می آید. ما خرسند از آن هستیم که پیشوای ملت امروز از ناحیه ما خبردار شدند و با ساکنان ناحیه هم صحبت گشته، از حال و زندگی مردم با خبر گشتند. هر یک سفری پیشوای ملت و تمام کنج و کنار جمهوری تاجیکستان یک جهان خرسندی، یک جهان بخت و اقبال، یک جهان نور امید به قلب مردم تاجیکستان می بخشد که امروز ما چنین پیشوای معظم ملت داریم، چنین شخصیتی داریم که هنگامی به دست گرفتن نان گندم در آیله ساکنان شهر باختر سخنان بی همتای گفتند که امروز مردم من کمی مشکلی دارند و ما باید از این مشکلی ها برویم. ما نیز ساکنان ناحیه یوان در قطار دیگر ساکنان جمهوری تاجیکستان حرکت میکنیم. 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را با سربلندی، با بنیادکاری، با یک دل گرم و افتخار از آن همین ملت پیشواز میگیریم و بار دیگر به عرصه جهان معرفی مینماییم که ملت ما ملت تاریخی، فرهنگ ساز، بنیادکار و سازنده است. افتتاح پل نو مشکلات در سمت رفت و آمد و حمل و نقل مال و محصولات را رفع نموده، برای رشد اقتصادی ساکنان دو طرف دریاچه یوانرود و در مجموع ناحیه مساعدت جدی می کند. در رفت کارهای برقرارسازی انشاءات زیاده از 30 نفر متخصصان به کار جلب گردیده با معاش خوب تأمین بودند. تا
تأکید کردن به مورد است که در دوران استقلال دولتی با بنیاد راه و پلها که وسیله اساسی و مؤثر پیشرفت اقتصادی دولت و تامین شرایط زندگی سازوار شهروندان مملکت به شمار می رود، در همه شهر نویه های کشور دستاوردهای نظررس به میان آمده است. با مقصد تامین بی‌ممانعت حرکت واسطه های نقلیات و رفت و آمد ساکنان، هنگام شبانه در بالای پل 8 ستونپایه و چراغ های روشنی دهنده نصب کرده شدند. محترم شد ملت که پیشوایش بحر او راهکشایی راهنمایی جانفیدایی پیشه کرد. میگویند پولها پیوندگر دلهایند. از نو ساخته به استفاده دادن پلی ماشینگذاری ناحیه که در مرکز ناحیه جایگیر است یک تحفه به همتاست. در جشن 30 سالگی استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان بحر کل ساکنان ناحیه یک روز فراموش ناپذیر و باعث افتخار هم هست که کشاده شوی آن از طرف پیشوای معظم ملت برگزار گردید. ما ساکنان ناحیه به آن نفرانه که سهم ارزنده خود را در این پولی ماشین گذار گذاشتند مینداری خود را بیان می نماید. پولی ماشین گذاری که از سال 2014 در حالت بارش شدید و سیل آبخیزی ویران و لنگار شده بود، با سهم مقامات اجرایی محلی حاکمیت ناحیه و با دستگیری های صاحبکاران وطن دوست تعمیر و از نوسازی کرده شده مورد استفاده قرار داده شد. رفت آمد ساکنان ناحیه مشکل بود برای رفت آمد گذاشتن. امروز این پلی که از نو تعمیر و از نوسازی کرده شد بسیار با ساکنان ناحیه یک اقدام خوب شد که بسیار رفت آمد خوب گردید. در دایره تدبیرهای آبادانی و کبودیزارکنی در دو شفت پل ماشینگذر نیهالهای همیشه سبز شینانده شده، دیگر اقدامهای سازندگی نیز عملی گردیدند. طور اطلاع داده شد کارهای ساحل مستحکم کنی در قدقد دریاچه یومانرود مرحله به مرحله صورت گرفته، برای پیشگیری از آفتهای طبیعی احتمالی دیگر تدبیرهای سازندگی هم عملی کرده می شود. سرور دولت محترم امام‌علی رحمان مورد استفاده قرار گرفتن پل ماشینگذر را در بالای دریاچه یومانرود در دایره آمادگی ها با جشن 30 سالگی استقلال دولت جمهوری تاجیکستان برای ساکنان ناحیه یومان تحفه ارزشمند ارزیابی نموده، جهت در حالت خوب نگاه داشتن انشاءات و اندیشیدن دیگر تدبیرهای مهم در سمت فراهم آوردن شرایط بهتر کار و فعالیت و زندگی شایسته برای ساکنان ناحیه با مسئولان دستور و هدایت های مشخص دادند.